واسه شروع میریم یه دونه نیم دایره میششیم تا اینجا. یه دونه فاصله وسطش میذاریم، یه دونه اینجا به همین راحت. بعد این خط رو میایم پایین تا اینجا، میایم پایین تا اینجا. بعد واسه یه چشمش میایم یه دونه شکل تخم مرغ وسطش اینجوری یه دونه پوشیم آرایزه، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا میکشیم به همین راحتی. بعد یه دونه خط واسه دماغ، یه دونه خط بکشیم، یه دونه اینجا واسه درد. بعد میریم سراغ موهاش میریم خط کج، خط بی آبزه، یه دونه خط اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه خط اینجا. خط چیز خاصی نیست، یه دونه اینجا ولی اینا ادامهش میدیم. بعد اینجا رو خط رو میریم پایین، میریم بالا، خط رو میریم پایین بالا. بعد میریم خط اینجوری واسه قبول موهاش، اینجوری میریم تا اینجا، تا اینجا میریم. اینجاش هم یه دونه خط اینجوری میکشیم، بعد میریم بعد این طرف هم خط بخواستیم اینجا، یه خط اینجا و اینو ادامهش میدیم تا اینجا. اینو یه خورده این طرف میگیریم. بعد بین این دوتا خط چند تا خط ساده این طرف اون طرف بکشیم و اینو 8 وسط این سه خط. بعد اینو به این وصل میکنیم، اینو به اینجاش وصل. اینجاش هم میام پایین خط روی پایین که بگیرم یه دونه اینجا این طرف قبولش میبینیم این شکلی میکشیم و اینجاش هم میمسیم فقط ساده بیم. اینم به اینجا وصل میکنیم. بعد اینجا رو وصل میکنیم به اینجا، اینجا رو وصل میکنیم یه خط خط این وصل میکنیم به این چه مثلا پترونی باشه یه دونه هشتی کج یه دونه هشتی کج آخرش مثلا میبینید ولی اضافه میکنیم یه رج بعد یه خط پایین اینم گردن رو آدم موها هفت اینو میگیم اینجا خط هم اینجا اینو ادامهش میدیم تا به موها میدیم. این طرف موهاش میدیم تا اینجا، اینجاش هم میدیم تا اینجا یه دونه خط اینجا میکشیم. حالا واسه پاپیونش میخوایم یه دونه معدل دوتا خط خمیده دوتا خط خمیده بعد اینو بس میکنیم به اینجا خط خمیده باهاش چند تا خط کشیم در اون طرف علاچه شکل در میره خیلی عجیبه. میبینی دو چشمه چند تا خط هستن واسه موهاش یه چشماش رو تکمیل میکنیم پاره میکنیم این خط رو پاره میکنیم اینجا پاره میکنیم چند تا شکل ساده واسه موجه هاش این خط هم واسه بالای این طرف هم
به این صورت پررنگ میکنی فقط و پررنگ کنی شما نباید چند بهتر میکنی جلو هست که داخلش کنم لو بشه که بساتش میشه بدون لوزش اینجا یه دونه دایره اینجا یه دونه دایره این بالا رو پرم این بوشو اینجا داداش تو اگه نه تو داداش اگه هیچ نمیدادی حلکی حلکی نمیمد نه حتی که سایی میگه اینجا داخل اینجا یه پرم برو چرمه این باز بعد این ایسکی میشتم نمید بزن بازی کنم عشق سایی دارم که بیام خودم بذارم رو بیام هم بازی کنم اینجا داداش که روز بازی کردم الان پوز دسته باختی اصلا منم چیزی نکن برش کن برو داداش برو عزیزم داداش تو فهم بودی الان نمیمدی که شبه کسی درد نشه و از این ادوار من تو رو زدن سایی میزنیم که مشکل بشه سایی یعنی سپیده مثلا برخی مواشه افتاب زده مستاب زدهش نمیدونم چی زدهش میدونی یه سایی میزنیم که مشکل در بیاد که مشکل در بیاد و از این همش بیکاره اینجا اینجا رو یه پررنگ و اینجا رو اینطور سایی میزنیم بزنم پررنگ یه کارمون تقریبا داره اینجا میزنیم و اینجا شمرم این سایی قوی تر میزنیم باید باشه خیلی قوی میزنیم راحتی نه راحتی اصلا درست سخت تو خیلی علش بلش چشینی مثل یه شکل در آمد واسه خودش روز دارم حالا تو نه توضیح میدم آموزش یارندی که به پسیکولوژی توضیح یه مدار تو نه هستی تو چطور میگرد یه سادگی خرموشش میده چیز سختی نیست روز هست میدم تمام دیگه کار ما تمام شده تا ایف پررنگ میکنیم یه پررنگ الکی یه شکل در آوردیم مثلا نقاشی کشیم این حرف این نقاشی سخت نیست حوصله میخواست مثلا خط این در آوردیم کز و کلگی و دیگه بخشید اگه خوب از آب در نیومده چون امکانات کمی و وقتم کمی به خود عجله دارم کار دارم و دارم سر کار و چند تا دیگه هم بقیدش بکشم ویدیو رو سری میکنم که وقتتون نگیری اگه خودم شکاری و سابسکرایب بیادتون خیلی ممنون